امشب در 24 غنیسازی اورانیوم ایران در دل کوههای کرکس. منابع امنیتی آمریکا اسرائیل میگن ایران تونل‌های زیرزمینی عمیقی در نزدیکی تأسیسات اتمی نتنز حفر کرده. هواپیمای باری مرموز خلبان و خدمه ایرانیش همچنان در توقیف پلیس آرژانتین. گزارش‌ها از ارتباط خدمه هواپیما با سپاه پاسداران خبر میدن. دبیرکل سازمان ملل خواستار رعایت حقوق آزادی بیان و اعتراض در ایران. عفو بین‌الملل هم از تهران خواسته احکام قطع دست رو متوقف کنه. و افشاگر بزرگ اسناد پنهان در آستانه استرداد به آمریکا. جولیان آسانژ هنوز اما فرصت تجدید نظر داره. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. تصاویر ماهواره‌ای از مرکز هسته‌ای نتنز نشان از حفر تونل‌هایی در دل کوههای نزدیک این تأسیسات داره. نیویورک تایمز نوشته جمهوری اسلامی در حال ساخت تونل‌هایی در دل زمین برای انتقال بخشی از تأسیسات غنیسازی در مرکز هسته‌ای نتنز. منابع آمریکایی اسرائیلی گفتن هدف ایران از ساخت این تونل‌ها دوری از گزند بمب‌های سنگرشکنه. همونطور که در تصویر هم می‌بینید این تونل در جنوب تأسیسات ساخته شده و احتمالاً تا زیر کوههای کرکس ادامه داره که بمباران احتمالی محل رو بسیار دشوار میکنه. در امان موندن از حملات سایبری و هکری دلیل دیگر انتقال این تأسیسات به عمق زمین اعلام شده. گفته شده که آمریکا و اسرائیل از سال گذشته تا به حال این حفاری‌ها رو در جنوب تأسیسات نتنز رصد می‌کردند. وزیر دفاع اسرائیل همین یک ماه پیش در یک سخنرانی به وجود این تونل‌ها اشاره کرده بود. تهران همین الان داره تلاش میکنه 1000 سانتریفیوژ پیشرفته IR6 نصب کنه. همینطور اونها در حال ساخت تأسیسات جدیدی در تونل‌های زیرزمینی متصل به نیروگاه نتنز هستند. گفته میشه قراره با اتمام این رشته تونل سایت اصلی غنیسازی اورانیوم در نتنز به دل زمین منتقل بشه. همکارم سمیرا قراره اینجاست و جزئیات بیشتر این خبر رو که نیویورک تایمز مفصل منتشر کرده دنبال کرده. چه میگه این گزارش؟ فرداد، اونطوری که در این گزارش آمده این تأسیسات زیرزمینی در جنوب نتنز هست، همونطور که خودت هم اشاره کردی، و قرار هستش که بر اساس برآوردهایی که سازمان‌های امنیتی آمریکا انجام دادند، ایران تأسیسات نتنز رو و بخش سانتریفیوژی جایی که داره غنیسازی اورانیوم انجام میده رو قرار هست که منتقل کنه به این منطقه در زیر زمین. البته همونطور که خودت هم اشاره کردی مقام‌های امنیتی و اطلاعاتی آمریکا و اسرائیل مدت هاست که در جریان این اتفاق هستند. دولت بایدن 1 سال هست که میدونه که ایران داره چنین تأسیسات تونلی رو برقرار میکنه، میسازه، اما ما تا به حال از مقام‌های آمریکایی هیچ صحبتی در این رابطه نشنیدیم، با وجود اینکه علم به این وجود داشته در آمریکا که ایران دست به چنین اقدامی زده. در اسرائیل هم مقام‌های امنیتی اسرائیل به این مسئله 1 بار تنها اشاره کردند. مسئله دیگری که در گزارش نیویورک تایمز اومده اینه که این تأسیسات تونلی حالا سالها با کامل شدن فاصله دارن. اینطور نیست که در همین ماه‌های آتی قرار باشه که این تأسیسات ساختشون تموم بشه. منتها الان پیش از سفر جو بایدن به اسرائیل و عربستان سعودی این مسئله رو نیویورک تایمز مطرح کرده و اینکه ممکنه در جریان سفری که بایدن به اسرائیل داره راجع به این تونل صحبت بشه. و کلاً ژنرال فرانک مکنزی که پیشتر رئیس سنتکام بود هم با نیویورک تایمز صحبت کرده. او میگه که ایران این اقدامات رو انجام میده تا به نوعی از این اقدامات به عنوان اهرم فشار در مذاکرات استفاده بکنه و مطرح شدن بحث این تأسیسات هم در حال حاضر میتونه اهمیتش در این باشه که شاید بین آمریکا و اسرائیل در رابطه با این اقدام ایران صحبتی بشه. این رو هم اشاره کنم در مقاله نیویورک تایمز هست که ساخت این تأسیسات تونلی از طریق تصاویر ماهواره‌های تجاری قابل رؤیت هست. اما بجز این در 23 دی ماه سال 1400 هم مؤسسه علوم و امنیت بین‌الملل گزارش منتشر کرد به قلم دیوید آلبرایت و سارا برکارد و در این گزارش به ساخت این تونل به شکل مفصلی اشاره شد. عنوان گزارش این بود که مجموعه تونلی نتنز عمیق‌تر و بزرگتر از حد انتظار و برآورد اسرائیل هم این هست که به شدت این تأسیسات تونلی وسیع هست. قراره که عمقی که داره
احتمالاً بی‌نظیر خواهد بود در تأسیسات تونلی ایران. تو تصویرم می‌بینیم حالا عمقش هم به کنار، درست کنار کوههای کرکس هست، یعنی از ارتفاع کوه هم احتمالاً میتونن استفاده بکنن برای اینکه عمق رو در واقع افزایش بدن. این چیزی هست که در واقع ایران مایل هست به این ترتیب با بردن تأسیسات حالا اینجا هسته‌ای است، در صورتی که می‌دونیم در رابطه با موشکی و موشک‌های بالستیک هم دست به این اقدام زده. اینکه با بردنش به دل زمین محافظت کنه از خودش در برابر حملات هوایی، حالا در اینجا عنوان شده که در رابطه با حملات سایبری هم این سانتریفیوژها در امان خواهند بود. اگر یادت باشه یک بار آمریکا و اسرائیل مشترکاً به نتنز حمله کردند، سالهای پیش بود. یک مجموعه حملاتی بود به اسم بازی‌های المپیک که صدها سانتریفیوژ رو از کار انداختند و حالا بعد ببینیم این تمهیدی که ایران اندیشیده حالا شاید جلوی حملات هوایی رو بگیره، با وجود اینکه آمریکا مسلح هست به بمب‌های سنگرشکن، اسرائیل مسلح نیست بهش، ولی آیا در رابطه با حملات سایبری هم در امان خواهد بود سانتریفیوژهای ایران یا نه؟ عمقی که داره رو دقیق عددش رو اعلام نکردن، اما تجربه هایی که ایران داشته، فوردو رو داریم که در عمق 90 متری زمین فوردو رو تأسیس کرد در آزادراه تهران و قم، سانتریفیوژها رو اونجا گذاشت. در خود نتنز هم عمق 8 متری سانتریفیوژها رو دفن کرده. اینکه حالا این تأسیسات تونلی دقیقاً در چه عمقی اند روشن نیست، ولی برآوردهای اطلاعاتی امنیتی آمریکا و اسرائیل اینه که خیلی عمیقاً در دل زمین. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی هم از واشنگتن دی سی با ما پیوسته. ممنونم از شما آقای ندیمی. قبل از رسیدن به آقای ندیمی خواهم این سوال رو هم از تو بپرسم، ایران خیلی غریبه نیست کلا با تأسیسات زیرزمینی؟ دقیقاً غریبه نیست. بحث فوردو رو ما داریم و همچنین در رابطه با تأسیسات موشکی همین 20 روز پیش بود که یک جایی به اسم پایگاه پهبادی راهبردی 313 رو رونمایی کردن. اگر یادت باشه دقیقاً 20 روز پیش بود، در دل زمین بود، در اطراف کرمانشاه بود. کلاً علاقه پیدا کرده ایران که بخواد تأسیسات خودش رو برای اینکه از گزند حالا حملات هوایی دور بداره هی ببره در دل زمین و بیشتر حفاری بکنه. آقای ندیمی، میگن که اسرائیلی ها، آمریکایی ها تجهیزاتی دارند برای بمباران سایت هایی که زیر زمین هستن، اما این عمقی که الان داریم در موردش حرف میزنیم و تصاویر ماهواره‌ای هم که نشون دادیم نشون میده کوههای کرکس هم بسیار با ارتفاع زیاد کمک میکنن به عمیق‌تر شدن این تأسیسات. واقعا چقدر تجهیزات فعلی نظامی موجود در آرسنال اسرائیل و آمریکا اگر بخوان اقدام نظامی بکنن توان شکستن این سد کوه و تونل رو داره؟ کار سخت‌تر میکنه. تفاوت اینه که در کوه فوردو، کوهی که تأسیسات فوردو زیرش ساخته شده ارتفاع حدوداً 960 متری داره، در حالی که این کوهی که تأسیسات نتنز داره زیرش ساخته میشه بیش از 1600 متر طولشه و اگر این تونل‌ها به صورت افقی ساخته شده باشن، در فوردو حداکثر بین 70-80 متر فاصله تونل ها تا قله کوه هستش، در اینجا چیزی بین 80 تا 145 متر هستش. کارو خیلی سخت‌تر میکنه. اگر سخت‌تر میکنه یا غیر ممکن؟ میخوام اینو ازتون بپرسم، الان در حال حاضر آیا تجهیزات کانونشنال غیر هسته‌ای وجود داره که بتونه کوهی مثلا به ارتفاع 1000 خورده همونطور که خودتون گفتید رو منهدم بکنه و بعد برسه به تاسیسات هسته‌ای؟ نکته من عرض بکنم، فاصله اون تونل ها تا سطح کوه در سطح، یعنی اون کنار ریج کوه، در حقیقت در تأسیسات جدید گفته میشه بین 78 تا 145 متره و در تأسیسات فوردو بین 80 تا 90 متر اگر اشتباه نکنم. در حالت فعلی هواپیماهای رادارگریز B-2 آمریکایی هر کدومشون میتونن 2 تا بمب GBU-53 MOP Massive Ordnance Penetrator هم بکنن که اینا میتونن تا 60 متر بتون مسلح رو نفوذ بکنن به داخلش. ولی همونطور که عرض کردم در این مورد اینا حدود 80 متر زیر کوه هست یا 100 متر زیر کوه هست. مشخص نیست دقیقاً چه مقداری از این ضخامت بتون مسلح هستش، چه مقدار سنگ هست و چه مقدار خاک هستش، ولی احتمال اینکه بتونن با تجهیزات فعلی نفوذ بکنن حداقل به تأسیسات جدید خیلی مشکل هست. ما میدونیم که تأسیسات موجود نتنز که در حدود 8 متر زیر خاک و بتون هست، اون سالن‌های اصلی غنیسازی در نتنز، بنابراین نابود کردن اونا کار خیلی مشکلی نیست با تجهیزاتی که الان دارن. اسرائیلیا بمبای GBU-28 دارن که میتونن تا 6 متر به بتون نفوذ بکنن. البته یک بمبای جدیدی هم هست که ساخته شده که
ابعاد کوچکتری داره، میتونه داخل محفظه بمب هواپیماهای F-22 یا F-35 که اونا هم رادارگریز هستن قرار داده بشه و اینا هم چیزی حدود تا 10 متر اینا میتونن در بتون مسلح نفوذ بکنن. ولی کار مشکلی هستش نفوذ کردن به این تونل های بسیار مدفون شده در زیر خاک و به نظر من به غیر از سلاح‌های هسته‌ای تاکتیکی امکان نابود کردن اونا شاید بشه گفت غیر ممکنه. آقای ندیمی، الان چند هفته هستش که کارشناسا میگن ایران با توانایی ساخت بمب هسته‌ای دیگه تقریبا فاصله‌ای نداره. آزمایش‌های موشکیش رو داریم می‌بینیم که موشک‌های قاره‌پیما هست، ماهواره‌بر هست که نگرانی کاربرد دوگانش وجود داره. بحث مذاکرات هسته‌ای به جای فعلا نرسیده، حالا در هفته‌های پیش رو بعد ببینیم. بدون شک هم اسرائیلی‌ها هم آمریکایی‌ها بالاخره گزینه‌های نظامی رو چه استفاده بکنن چه نکنن همیشه دارن بررسی میکنن. وقتی اونها همچین تحولاتی رو می‌بینن، به نظر شما تو اتاقای فکرشون، تو جایی که تصمیم گیری میکنن در مورد واکنش احتمالی نظامی چه میگن؟ میگن این کار دیگه گذشته و نمیتونیم حتی به شکل نظامی بهش پاسخ بدیم و اگر پیش بره باید به یک ایران هسته‌ای بپذیریم که این کشور قدرت هسته‌ای شده یا نه؟ خب توانایی تولید مقدار کافی اورانیوم غنی شده برای ساخت یک چند بمب یک بحث توان کوچک کردن طرح یک کلاهک هسته‌ای و قرار دادن اون بر نوک موشک یک کار دیگه است که در حقیقت هم اسرائیلیا هم آمریکایی‌ها تقریبا توافق نظر دارن که حدود 2 سال زمان نیاز هستش. من فکر می‌کنم کمتر از این زمان نیاز خواهد داشت برای اینکه کاملا یک کلاهک هسته‌ای ایران بتونه تولید بکنه. و البته برای این تونل هم باز اختلاف نظر هستش. آمریکایی‌ها معتقدن که این تونل ممکنه فقط برای تولید دستگاه‌های سانتریفیوژ مورد استفاده قرار بگیره. اسرائیلیا نگران هستن که نه، حدود 1000 دستگاه سانتریفیوژ IR6 اگر در اینجا مستقر بشه کارو خیلی سخت‌تر می‌کنه. ما می‌دونیم که مثلا در مورد طرح تولید اورانیوم غنی شده‌ای که طرح آماد که اسرائیل اسنادش از ایران خارج کردن، قرار بود 2 پروژه موازی هم، یکی به صورت ظاهراً غیر نظامی در تأسیسات نتنز اورانیوم تا 3% غنی بکنه و بعد همین اورانیوم در سایت فوردو از 3% تا 90% غنی بشه در یک آبشاری که در چند آبشاری که در نهایت 3000 تا سانتریفیوژ IR1 تازه بودن. الان IR6 بسیار سریعتر میتونه این کار انجام بده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در واشنگتن و اینجا در استودیو همکارم سمیرا قرایی، ممنونم از هر دوی شما. آرژانتین همچنان در حال تحقیق درباره سفر مرموز هواپیمای امتراسور هواپیمای بوئینگ 747 که از هفته پیش به همراه 19 خدمش از جمله 5 ایرانی به ظن فعالیت‌های اطلاعاتی مرتبط با سپاه پاسداران در این کشور توقیف شده. بر اساس اطلاعات منتشر شده تقریباً 10 روز پیش این هواپیما از مسکو به تهران پرواز کرده، از اونجا به بلگراد رفته و بعد از توقف در اسپارگوس در کیپ ورد به کورتارو در مکزیک میره، از اونجا هم عازم کاراکاس در ونزوئلا میشه. گفته شده این هواپیما قبل از توقیف 3 بار از پایتخت ونزوئلا بازدید کرده بوده و در مکزیک و پاراگوئه هم توقف داشته. سفارت اسرائیل در آرژانتین گفته خلبان این هواپیما غلامرضا قاسمی از اعضای سپاه و متهم به انتقال سلاح به حزب الله در جریان جنگ داخلی سوریه است. همچنین گفته شده یکی دیگر از خدمه این پرواز احتمالاً پسر احمد وحیدی وزیر کشور ایرانه که بنابر گزارش‌ها در بمبگذاری در مرکز یهودیان بونس آیرس که حدوداً 30 سال پیش اتفاق افتاد و منجر به کشته شدن دست کم 80 نفر شد دست داشته. اسم و مشخصات 2 نفر از خدمه در مدارک ارائه شده مربوط به خدمه هواپیما وجود نداره. یکی از اونها احتمالاً پسر احمد وحیدی وزیر کشور ایرانه که به دلیل حمله به مرکز یهودیان تحت تعقیب پلیس اینترپل. ادعایی که مقامات آرژانتینی تکذیب کردند و اون رو به تشابهات اسمی نسبت دادن. پلیس فدرال آرژانتین سپیده‌دم روز سه‌شنبه با یورش به هتل محل اقامت خدمه هواپیما 18 تلفن همراه و 7 تبلت رو ضبط کرده. گفته شده 5 خدمه ایرانی این پرواز با سپاه قدس ارتباط دارن و مسئول عملیات مخفی در خارج از مرزهای ایرانن. صحبت‌های مدیر هتل محل اقامت خدمه این هواپیما رو بشنویم. پلیس اومد تا اطلاعاتی در مورد خدمه این پرواز بگیره. خدمه معمولاً از فرودگاه عزیزا میان و به طور معمول هیچ مشکلی نداریم.
اما حالا مقامات اومدن و کل منطقه رو بستن. میگن که هیچ کس نمیتونه اینجا رو ترک کنه. به نظر میرسه که توقیف هواپیمای باری ایران در آرژانتین داره به مسئله‌ای مهم تبدیل میشه. همکارم گلاره هان به ما پیوسته. گلاره، بیشتر به ما بگو. به نظر میاد که این داستان شبیه به داستان‌های سینمایی داری میشه. چه میدونیم در مورد این هواپیما و خدمش؟ بله، فرداد الان 10 روزه که خدمه این هواپیمای باری در واقع در آرژانتین گیر افتادن. 2 روز پیش سپیده دم پلیس به محل اقامت این افراد یورش برد و 19 خدمه این هواپیما رو که 14 ونزوئلایی و 5 ایرانی هستند رو پاسپورت های این اشخاص رو توقیف کرد. وسایل الکترونیکیشون از جمله لپتاپ ها و 8 تبلت و موبایل های شخصی اونها رو توقیف کرده و هنوز پرونده در جریان. شبهات خیلی زیادی در مورد این پرونده وجود داره، با وجود اینکه آرژانتین گفته که تکذیب کرده ارتباط این هواپیمای باری رو با سپاه پاسداران، اما منابع خبری از علامت‌های در واقع تهدیدآمیز و علامت‌های خطر و پرچم‌های قرمزی میگن که این هواپیمای مسافربری در واقع نشون داده. میشه مشخصا به 4 مورد اشاره کرد. منابع خبری از این میگن که گذشته از مسیر این هواپیما و خط مسیر هوایی که بهش اشاره کردین از مسکو به تهران تا مکزیک و باری که داشته حمل میکرده و اون قطعات خودرو بوده و سعی میکرده از مکزیک به در واقع ونزوئلا برسونه. مطالبی که بهش اشاره کردن اول این هستش که این شرکت امتراسور اساساً 3 تا هواپیما بیشتر نداره و هر 3 رو از ماهان خریداری کرده. ماهان شرکتی که به گفته منابع امنیتی آمریکا به گفته اونها در فعالیت‌های تروریستی شراکت داشته و با سپاه پاسداران و سپاه قدس همکاری خیلی زیادی داشته. مسئله دیگه که عنوان میشه پایگاه این خط هوایی امتراسور هست که گفته شده این پایگاه هوایی اساساً نظامیه و منطقی نداره که برای یک هواپیمای باری از یک پایگاه نظامی استفاده بشه. مسئله دیگه تعداد خدمه این هواپیما هست. یکی از دلایل شک برانگیز بودن در واقع فعالیت این هواپیمای باری اینه که گفته شده این تعداد خدمه برای یک هواپیمای باری در این حجم بسیار عجیب بوده و این ظن مقامات فرودگاه رو در فرودگاه پاراگوئه هم برانگیخته بوده. به نظر میرسه تنها دقایقی بعد از اینکه این هواپیمای باری آسمان پاراگوئه رو ترک میکنه مقامات فرودگاه این گزارش رو به آرژانتین که مقصد بعدی این هواپیما بوده دادن، اما به دلیل تعویق در اعمال گزارش و به خاطر مسائل دیگه‌ای که گفته نشده دقیقاً چه مسائلی بوده 2 مقام فرودگاه پاراگوئه از کارشون اخراج شدن، از جمله رئیس فرودگاه پاراگوئه. شبهات خیلی زیاده. منابع خبری از این گفتند که شاید این تلاش ایران هست که بتونه حوزه نفوذ خودش رو تا مرزهای آمریکا گسترش بده. نقاط مجهول زیاد هست همونطور که خودت هم گفتی و همه مسائل مربوط به این هواپیما واقعا سوال برانگیزه، ولی در عین حال به نظر نمیاد هنوز مقامات آرژانتینی بتونن یا خواسته باشن با ضرس قاطع بگن که اعضایی که در این هواپیما عازم بودن به بونوس آیرس همشون مربوط به نیروهای سپاه پاسداران بودن. نه، قطعا اینطور نبوده. حتی یکی از مقامات آرژانتینی این مسئله رو تکذیب کرده، اما همچنان اعلام کردن که همچنان در حال تحقیقات هستن. تحقیقات در این زمینه ادامه داره و به نظر میرسه شواهد و مدارک به قدری مسجل هست که نمیشه این مسئله رو نادیده گرفت. منابع خبری از این به قول معروف رد فلگ ها و پرچم های قرمز خبر دادن و اینکه به نظر میرسه با توجه به فعالیت‌های اخیر ایران در ونزوئلا و همکاری‌های تجاری که جدیداً هم به نظر میرسه که تشدید پیدا کرده، به نظر میرسه این یک فصل جدیدی از همکاری ایران با کشورهای نزدیک به آمریکا باشه و تلاشی باشه که ایران داره میکنه تا خودش رو به گفته منابع خبری آمریکایی به مرزهای آمریکا برسونه. ممنونم از تو همکارم گلاره هان.
خب تصاویر زنده داریم از نشویل در ایالت تنسی. دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در مراسم راه ایمان آزادی به سوی اکثریت در نشویل داره سخنرانی میکنه. اجازه بدید بخشی از صحبت‌های رئیس جمهوری سابق آمریکا رو بشنویم. من گفتم که 500,000 تا دیگرم بردارین ازش. گفتم که نه، من این کارو نمی‌کنم. من نمیخوام این رو چیز کنم، باید 3 تا جلوش باشه وگرنه نمیگیرم این رو. چه اتفاقی میفته؟ اون که چند ماه بعد دوباره بوینگ دوباره به من زنگ میزنه و میگه که در موردش فراموش کنین مسئله شما. آره دوباره زنگ زدم به من از بوینگ و گفته که چی میخواد و چون گفته که من انجام میدم و گفتن 3,999,999 سنت. من گفتم که تمامه پس و گفتم که شما موافقم و اون 3 سال پیش بود و حالا بوئینگ داره شکایت کنه، شکوه و گلایه داره که این قراردادی که با ترامپ بستیم خیلی خوب بوده و من به بایدن گفتم، به دولت بایدن گفتم که این کارو نکنین، ولی اونا این کارو انجام خواهند کردن، ولی اونا این معامله رو خواهند کرد. یه معامله خیلی خوبی بود این معامله که ما انجام دادیم. یه خورده به رنگاش یه خورده تیره تره، به هم دارید خیلی خوشگل تره. اونا گفتن که اینا نمیتونیم این کار رو انجام بدیم، چرا اینکه خیلی سخت خواهد بود. خب اونا گفتن که چی شد؟ اینا گفتن که اداره دولت بایدن گفت اوکی پس ما برمیگردیم رنگ‌های قبلی رو به رنگ آبی بچگونه رو انتخاب می‌کنیم، همون آبی بچگونه. و یک چیز دیگه که ما کار کردیم این که حاکمیت اسرائیل رو بر روی بلندی‌های گولان به رسمیت شناختیم. هیچ کس فکر نمی‌کرد که این کار رو انجام بده. من خیلی کارا کردم. من خیلی کارایی که من برای اسرائیل کردم هیچ کس دیگه برای اسرائیل نکرده بود. من بهشون گفتم کسایی که خیلی اسرائیل رو دوست داشتن که مهمترین کاری که میتونیم برای اسرائیل بکنیم چیه؟ یکی گفتن بلندی‌های گولانه و یکی در واقع اون یکی مسئله دیگه هم مسئله سفارت. و من گفتم که مهمتر از اونها چی بود و گفت که مهمترین مسئله‌ای که شما انجام دادین پاره کردن قرارداد اتمی با ایران بود و از بین بردن اون قرارداد بود و این بهترین کاری بود که برای اسرائیل کردیم و الان دارن این کار رو میکنن و دارن دوباره مذاکره میکنن که این قرارداد رو برگردونن، این توافقنامه رو برگردونن، در حالتی که داره چین داره از این مسئله سوء استفاده میکنه، داره نفت میخره و داره پولدارتر میشه و داره وضعیتش رو بهتر میکنه. این مردم احمق هستن. ما آمریکا رو در تقدم قرار دادیم، در پیش از همه چی آمریکا رو قرار دادیم و برای آمریکا کار کردیم. نگاه کنین، مقایسه کنین آمریکا رو با 2 سال پیش و امروز چطوری، 2 سال پیش چطوری بود. وضعیت تورم، وضعیت جنگ، وضعیت داخل شدن به اوکراین، در صورتی که اگه من بودم هیچ وقت اتفاق نمیافتاد، این مسئله نمیشد. و نرخ بالای بنزین که داریم، این همه پول داریم برای بنزین میدیم. ما افغانستان رو اگه من بودم با شأن و وقار ترک می‌کردیم، نه با این وضعیتی که تسلیم شدیم و اونجا و در رفتیم و اون وضعیت خیلی بد تأسف بار. اون روزی که ما افغانستان رو ترک کردیم بدترین روز تاریخ بود. ما سربازای زیادی رو اون روز انجام دادیم. من اون موقع داشتم با طالبان صحبت می‌کردم و اونا عصبانی شدن که چرا شما در واقع با طالبان صحبت کنیم. من بهشون گفتم اینا کسایی هستن که تصمیم میسازن. درست مثل جسی جیمز گفت که چرا میری به بانک؟ گفت که آخه ما میرم به بانک چون پولها اونجا هست. و جسی جیمز بزرگ در واقع، من میگم بیلی کوچیکه و جسی جیمز و آل کاپون افسانه‌ای، اینا رو همه با جمع کنی و ضرب در 5 کن و من بیشتر از اون نداشتم تحقیق میکردم در مورد این مسئله و
خب صحبت‌های 45مین رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا دونالد جی ترامپ رو میشنوید. در نشویل تنسی آقای ترامپ همونطور که شنیدید اشاره کرد به دستاوردهایی که در دوران زمامداریش در ایالات متحده آمریکا به دست آورده، از جمله شناسایی یا حق حاکمیت اسرائیل در بلندی‌های جولان، انتقال سفارت ایالات متحده آمریکا در اسرائیل از تل‌آویو به اورشلیم و گفت از همه مهمتر توافق هسته ایران رو پاره کرده یا لغو کرده که اون بزرگترین کمک به اسرائیل بوده به باور او، و انتقاد کرد از مذاکراتی که الان در جریان هست و تلاش دولت بایدن برای بازگشت به توافق هسته‌ای، و گفت که الان فرصتی برای ایران فراهم شده تا نفت خودش رو به خصوص به چین بفروشه. در زمینه افغانستان هم احتمالاً شنیدید که گفت خروج آمریکا از افغانستان بسیار تأسف‌بار بوده، نحوه خروج این کشور و همینطور روزی که آمریکایی‌ها افغانستان رو ترک کردن بدترین روز تاریخ به گمان 45مین رئیس جمهوری آمریکا بوده. تصاویر زنده رو می‌بینید از نشویل تنسی دونالد جی ترامپ. عفو بین‌الملل از رئیس قوه قضاییه ایران خواسته تا انواع تنبیه بدنی رو در قوانین ایران از جمله قطع انگشتان دست متوقف و با زندانیان مطابق کرامت انسانی رفتار کنه. نامه عفو بین‌الملل در پی انتشار خبر اجرای غریب الوقوع حکم قطع انگشتان دست 8 زندانی در تهران و هشدار بنیاد برومند نوشته شده. پیش از این آرش صادقی، زندانی سیاسی سابق، در توییتر از انتقال یک دستگاه شبیه گیوتین به زندان اوین احتمالاً با هدف اجرای حکم قطع انگشتان چند زندانی خبر داده بود. دبیرکل سازمان ملل هم از جمهوری اسلامی خواسته تا با تشکیل یک هیئت حقیقتیاب و مستقل اجازه بده یک تحقیق بی‌طرفانه در مورد کاربرد خشونت بیش از حد در جریان اعتراضات و زندانها انجام بشه. در بیانیه آنتونیو گوترش از جمهوری اسلامی خواسته شده تا فوراً کسانی رو که به دلیل استفاده از حق آزادی بیان و اجتماعات خودسرانه بازداشت شدن آزاد کنه. گوترش ابراز امیدواری کرده که ایران به توصیه نهادها و گزارشگران حقوق بشر توجه نشون بده. حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کارلتون از تورنتو با ماست. آقای رئیسی، باور نکردنیه که آدم در سال 2022 حرف از گیوتینی بزنه که قرار انگشتان دست رو قطع بکنن. چرا چنین میکنن مقامات جمهوری اسلامی علیرغم این فشارهای بین‌المللی؟ بله همینطوره، کاملا باور نکردنیه. بیشتر از 50 ساله که حتی ایران پیوسته به کنوانسیون حقوق مدنی و سیاسی که به موجب یکی از مواد اون صریح اون اجرای هر گونه حکم مجازات ظالمانه غیر انسانی وارده بر بدن شبیه شلاق، قطع دست، سنگسار، قطع پا، اینها ممنوع هست و به هیچ وجه نه تنها ممنوع است، حتی هیچ کشوری که عضو این پیماننامه جهانی باشه حق قانونگذاری برای اجرای چنین مجازات‌هایی نداره. جمهوری اسلامی نه تنها به تعهدات بین‌المللی خودش عمل نمی‌کنه، بلکه اصرار داره که من در محیط کشور خودم قانونگذاری می‌کنم و هر جور دلم خواست انجام میدم، در حالی که این مغایر هست با اصول انسانی و مغایر است حتی با بخشی از مسائل و مقرراتی که در داخل ایران، حتی بخش‌های از قانون اساسی حتی ما میتونیم بگیم، اگرچه در قانون اساسی تعارضاتی وجود داره که میتونه تأیید کنه چنین رفتاری. در دنیای امروز از نظر اصول جرم شناسی و اصول حقوق کیفری و سیاست‌های جنایی و سیاست‌های کیفری به هیچ عنوان مجازات‌های ظالمانه، سرکوبگر، وارده بر بدن، مجازات‌هایی که تحقیر کننده هست، نه تنها هیچ منفعتی برای جامعه نداره، بلکه مشخصا در این مورد باعث معلول شدن افراد میشه و در شرایطی که فلاکت‌های اقتصادی ما داریم که ناشی از فساد، تحریم و مسائل متعدد هست و آمار جرائم مالی به خصوص سرقت افزایش پیدا میکنه، طبیعی است که این گونه مجازات هم هیچ گونه تأثیری از نظر جرم شناسی، کاهش جرم، پیشگیری و ایجاد امنیت برای جامعه نخواهد. آقای رئیسی، مثلا بوده مواردی که دست کم موارد اجرای چنین احکامی رو مثل سنگسار رو کم کرده. بالاخره اوایل انقلاب سنگسار بیشتر می‌کردن، الان به ندرت همچین حکمی رو صادر می‌کنن. چرا در مورد قصاص، چرا در مورد قطع انگشتان دست، کور کردن، قطع پا، چرا اینها فشارهای بین‌المللی تا حالا جواب نداده؟ جمهوری اسلامی به هیچ وجه به فشارهای بین‌المللی و از جمله مکانیزم حقوق بشر سازمان ملل پاسخگو نیست در این حوزه. اون چیزی که باعث تغییر در مقررات سنگسار شد دیدگاه‌هایی است که در فقه اهل سنت بیشتر وجود داره و در فقه اهل تشیع هم جریان داره، به این ترتیب که در همه موارد امکان اجرای حدود اسلامی وجود نداره، به خصوص
در جایی که اجرای حدود اسلامی موجب وهن اسلام بشه، مشخصا موجب وهن اسلام بشه. اون چیزی که باعث شد سنگسار متوقف بشه همین واژه بود که گفتن اجرای مقررات سنگسار باعث وهن اسلام و اهانت به اسلام و پست انگاری اسلام به مقررات اسلامی و مقررات شریعت میشه، بنابراین از اجراش خودداری میکنن، اما مجازات اعدام به جاش دارن. در هر صورت الان در دنیا کاملا غیر منطقی است که بپذیریم کسی برای ارتباط جنسی توأم با رضایت مجازات بشه، حالا اونم مجازات اعدام بشه و یا در قالب سنگسار. بنابراین اون دلیل این که همچنان جمهوری اسلامی بر اون اصرار داره این هست که در واقع یک حاشیه امنیت برای خودش قائل هست، هیچ وجه نمیخواد عقب نشینی کنه، در حالی که ماده 9 قانون مدنی ایران میگه که هر قانون بین‌المللی که ایران پذیرفته، وقتی میگیم ایران منظور جمهوری اسلامی نیست، حکومت‌های قبلی اگر پذیرفته باشن که در این مورد پذیرفتن، چون شخصیت حقوقی دولت منتقل میشه به دولت بعدی، حکومت بعدی باید اجرا بکنه. به این ترتیب باید اتکا کنه و باید تبعیت کنه از مقررات بین‌المللی. اما برای اینکه این مقررات سرکوب هست، از این رو همچنان به اون ادامه میده. ممنونم از شما حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه از تورنتو با ما. بعد از اینکه دادگاه عالی بریتانیا موافقت کرد که جولیان آسانژ بنیانگذار ویکیلیکس به آمریکا برگردونده بشه، حالا وزیر کشور بریتانیا هم دستور استرداد اون رو امضا کرده. البته این آخر کار نیست. آسانژ همچنان 14 روز وقت داره که به این تصمیم اعتراض کنه. همسر جولیان آسانژ خانم استل آسانژ گفته که امروز روزی سیاه برای آزادی مطبوعات و دموکراسی در بریتانیا است. قدرتی خارجی مرتکب جنایاتی شد که جولیان آن را افشا کرد. جنایاتی که تحت پیگرد قانونی قرار نگرفتند و فقط پنهان شدند. جولیان هیچ کار اشتباهی انجام نداده. او هر کاری کرده، هر روزنامه‌نگاری که به کار خودش احترام می‌گذاره باید انجام بده. روزنامه‌نگار وقتی مدارکی داره که اگر دولتی مرتکب جرایم فساد شد باید اون رو منتشر کنه. این وظیفه در قبال مردمه و وظیفه جولیان در برابر مردم همین حالا هم او رو برای بیش از 3 سال زندانی کرد. جولیان آسانژ روزنامه‌نگار استرالیایی به دلیل افشای صدها هزار سند محرمانه دولت آمریکا تحت تعقیب اسنادی که آمریکایی‌ها میگن امنیت ملی این کشور رو به خطر انداخته. سالها از روزی که ویکیلیکس فیلم تیراندازی یک هلیکوپتر آمریکایی به چند نفر در خیابان‌های بغداد رو منتشر کرد میگذره. یکی از قربانیان این تیراندازی نمیر نورالدین روزنامه‌نگار خبرگزاری رویترز بود. انتشار این فیلم در اون زمان به یک جنجال بزرگ خبری و سیاسی تبدیل شد. Light them all up. 002 traffic, 260. Come on, fire. Hey, Roger. Keep shoot. Keep shoot. Bushmaster 2-6. Bushmaster 2-6. که از سال 2011 با پرونده‌های قضایی مختلفی در بریتانیا درگیر شده بود، به دلیل ترس از استرداد به آمریکا در سفارت اکوادور پناه گرفت. او نزدیک به 6 سال در این سفارتخانه زندگی می‌کرد و بالاخره با لغو پناهندگیش بازداشت شد و تا امروز در زندان بلمارش لندن نگهداری میشه. حدود 1 سال پیش هم سایت یاهو نیوز فاش کرد که دولت آمریکا در زمان ریاست مایک پامپئو بر سازمان CIA برنامه‌ای برای ربودن و حتی قتلش داشته. آوردن آسانژ به آمریکا یکی از جنجالی‌ترین پرونده‌ها درباره آزادی بیان و آزادی مطبوعات رو وارد مرحله جدیدی خواهد کرد. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان با ماست. آقای معماریان، داستان آسانژ واقعا برای روزنامه‌نگارانی که از اون داستان‌های عجیب و تلخ هست و خیلی اوقات کسانی که انتقاد میکنن از وضعیت آزادی بیان در غرب حتی میگن آسانژ رو ببینید چه کار دارن با اون میکنن در یکی از مقطع‌های آزادی بیان. همینطور هست. به هر حال در آمریکا همونطور که شما خوب میدونید افراد میتونن که به هر حال اگر حتی اطلاعات محرمانه خیلی محرمانه رو منتشر بکنن اگر برای اینکه افکار عمومی برای خیر عمومی به هر حال این باشه. در مورد مثلا پرونده‌های مختلفی ما داشتیم که افراد اومدن اطلاعات رو منتشر کردن، ولی اگر خود افراد در خصوص کسب اطلاعات نقش داشته باشن به هر حال این جرامی خواهد داشت. در پرونده هایی که افراد اطلاعات رو درز میدن، اون کسانی که درز میدن در واقع
مسئولیت دارن که از نظر حقوقی جوابگوی اون نهادهایی باشن که اون اطلاعات منتشر کردن. در مورد پرونده آقای آسانج اون چیزی که خیلی پیچیده است این هستش که به هر حال میگن که اون افسر امنیتی ارتش آمریکا به نام چلسی منینگ که اطلاعاتو درز داده بود در واقع صدها لاگ تماس با یه نفر از ویکیلیکس هست که میگن که آقای آسانج هست و باش صحبت کرده. بنابراین میگن که برای کسب اطلاعات از چلسی منینگ افسر امنیتی آمریکا این فرد به یک جوری توطئه کرده، یه برنامه‌ریزی کرده و از این جهت در آمریکا این مسئله جرم هست. حالا این بحث حقوقیش هست که نحوه دسترسی به اطلاعات هست، ولی بحث آزادی بیان و اینکه به هر حال اطلاعاتی که منتشر شده به هر حال باعث شده که برخی از روندهای غلط گرفته بشه در آمریکا، اینم مطرح هست. بسیاری از انجمن‌های آزادی بیان معتقد هستند که این برخلاف متمم اول قانون اساسی آمریکا هست و بر نظر فرم پرونده، نظر شکلی پرونده، اتفاقاتی در این 12 سال افتاده در نظر یکی از پیچیده‌ترین پرونده‌هایی هستش که ما در حوزه آزادی بیان و مطبوعات داریم. و اگر استرداد او نهایی بشه، اینجا به آمریکا بیاد و محاکمه بشه، تاثیرش فقط در مورد ویکیلیکس و شخص آقای آسانج بدون شک نیست، روی روزنامه‌نگاری به طور کل حتما تاثیر میذاره، اینطور نیست؟ قطعا همینطور است. در مواردی که مرتبط میشه با درز اطلاعات محرمانه دولتی قطعا تاثیر خواهد گذاشت. موضوع استرداد ایشون باز مسئله پیچیده‌ای هست به خاطر اینکه اولا برای انگلستان این موارد خیلی بسیار کمی هست که بتونه ایشون رو مسترد نکنه. مثلا یکیش این هستش که یک فردی از یه جای دیگه مسترد شوش به انگلستان خب نمیتونن کار انجام بدن. دوما که اگر که استرداد ایشون باعث بشه که مثلا در کشوری که کشور مقصد که میرن اونجا حقوق قانونیشون رعایت نشه یا دسترسی عادلانه نداشته به دادگاه، اینجور چیزا که از نظر دادگاه انگلستان چنین به هر حال ردیای حقوقی هستش و ایشون دسترسی خواهد داشت به دادگاه عادلانه از نظر اونها و با بدرفتاری مواجه نخواهد شد. ولی تاثیرش همین هستش که به هر حال در آمریکا نماش بحث کنن که این یک به هر حال رفتار خزنده هست توسط نهادهای حکومتی دولتی که تلاش میکنن که بیشتر و بیشتر به هر حال از اطلاعات دولتی حفاظت بکنن و یک جوری اینجوری در واقع دادگاه‌ها حوزه فعالیت و حوزه عملکرد مطبوعات رو یا به هر حال الان مطبوعات هم تعریفش خیلی گسترده شد، کسی که بلاگ می‌نویسن یا از فضای آنلاین هستن اینو محدود بکنن. از این جهت به نظر یکی از دلایلی که بسیاری از سازمان‌ها با این مسئله مخالفت می‌کنن و بسیاری از به هر حال نشریات نگاهشون این هستش که به هر حال باید با این مسئله از دید متمم قانون اساسی متمم اول قانون اساسی در مورد آزادی بیان هست از اون زاویه بهش نگاه بشه. بخاطر همین هستش که اونو در چارچوب یک پروژه بزرگتری، پرونده بزرگتری، یک رویکرد بزرگتری در دولت آمریکا می‌بینن که در طی سال‌های گذشته تلاش کرده که به هر حال در برخی جاها تا اونجا که میتونه از مجاری حقوقی استفاده بکنه و جلوی انتشار خبرهایی که به هر حال مرتبط با فساد هست یا چیز دیگه است رو بگیره و کسانی که به هر حال در این جریان در این پروسه نقش دارن رو با تبعات حقوقی بسیار بزرگی مواجه کنه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان با ما. FDA سازمان غذا و داروی ایالات متحده چند ساعت پیش مجوز تزریق 2 واکسن کووید 19 مدرنا و فایزر رو برای بچه‌های زیر 5 سال هم صادر کرد. این سازمان واکسن فایزر رو برای کودکان 6 ماه تا 4 سال و واکسن مدرنا رو برای کودکان 6 ماه تا 17 سال مجاز کرده. پیش از این واکسن فایزر برای افراد بالای 5 سال مجاز بود، با وجودی که فایزر از حدود 8 ماه پیش برای کودکان 5 تا 11 سال مجاز شده بود. طبق آمار تنها حدود 29% از این گروه به طور کامل واکسینه شدند. بعد از انتشار این خبر سهام مدرنا 1% بالا رفت، در حالی که سهام فایزر در معاملات صبح جمعه 1% کاهش داشت. محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن با ماست. آقای عطاری، در مورد کودکان وقتی موضوع جنجالی تر میشه که پدر مادرها باید تصمیم بگیرن و همینطور در گزارش ما هم اشاره شد که تعداد قابل توجهی چنین کاری نکردن، بچه‌هاشون رو واکسینه نکردن. به نظر شما این تایید FDA سازمان دارو و غذای آمریکا چقدر ممکنه این اطمینان خاطر رو به والدین بده که بچه‌هاشون رو واکسینه کنن؟ اول عرض بکنم که این نکته بسیار مهمی هست، چون در جریان کووید و کرونا اونچه که ما دیدیم کودکان نقش اساسی در انتقال بیماری داشتن
در حالی که اینها خودشون مبتلا به علائم مبتلا نبودند، علائم ابتلا رو نداشتن ولی میتونستن منتقل بکنن. پس اگر این واکسیناسیون انجام بشه و شرایطی به وجود بیاد که این زنجیره در کودکان متوقف بشه، در واقع ما یه پیشرفت بسیار بزرگی حتی در انتقال بیماری برای بزرگسالان داشتیم. حالا از جهت این که این استقبال در حال حاضر کم هست، بعد از جریان کووید متاسفانه نه تنها برای واکسیناسیون کووید و کرونا بلکه برای در واقع مورد توجه قرار دادن بخش‌های مختلف سلامتی متاسفانه اون اهمیتی که قبلا داشت رو الان دیگه خانواده‌ها بهش اهمیت نمیدن. آقای عطاری در مورد این انتقال که میفرمایید، ما بین دوستان و همکاران و نزدیکان خودمون هم دیدیم بسیاری کسانی بودن که واکسن هم زدن و همچنان ویروس رو گرفتن و حتی انتقال هم دادن. میخوام بپرسم که اینکه یک کودک 5 ساله واکسن بزنه چطور مانع از انتقال ویروس به این نفر دیگه میشه؟ چون همچنان میتونه بگیره ویروس رو، درسته؟ میتونه در واقع مبتلا بشه اما خطر مرگ و میر و عوارض وخیم درش کمتر هست و نشون داده شده که این واکسیناسیون میتونه در واقع کاهش زنجیره انتقال هم مؤثر باشه. کما اینکه ما نتیجهش رو دیدیم زمانی که واکسیناسیون در سطح جهانی و به خصوص برخی از کشورها به آمار قابل توجهی رسید و همزمان خب سویه اومیکرون که بیماریزایی کمتری به نسبت سویه های قبل داشت شایع شد، ما دیدیم که این مرگ و میر و اون روندی که داشت متوقف شد و الان علیرغم این که ابتلا ممکنه صورت بگیره اما دیگه اون عوارض وخیم و مرگبار رو ما شاهد نیستیم. پس میتونه هم از جهت کاهش عوارض مؤثر باشه اگر کسی مبتلا بشه و هم اینکه در زنجیره انتقال تاثیر بذاره. به همین جهت هست که خب واکسیناسیون اهمیت بسیار زیادی داره، اما اینکه استقبال کم شده متاسفانه الان شرایط اینطوری هست که اگر کمی خطر به احساس خطر در خانواده ها کم بشه استقبال هم کم میشه. کما اینکه ما استقبال از دوز سوم و چهارم رو هم الان در بزرگسالان میبینیم کمتر شده. ممنونم از شما محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن دی سی با ما. و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون از همراهیتون. این برنامه رو با تصاویری زنده از شیکاگو به پایان میبریم.